شاه دو جهان باغبان باغ جنان ای ماه نهان علی حبیب دل و جان شاه دو جهان باغبان باغ جنان ما بنده تو مولا چه میکند عشق تو با ما روی لبان نبی الله ذکر علی ولی الله عشق تو واجب یا علی ابن ابی طالب یا علی ابن ابی طالب یا علی ابن ابی طالب حیدر تو که شدی ساقی کوثر جان و دل ما شده ساغر باده بده گاهی آخر ما همگی مست تو هستیم عاشقان دل به تو بستیم بس که تو دل خواهی عشق تو واجب یا علی ابن ابی طالب یا علی ابن ابی طالب یا علی ابن ابی طالب در عین علی علاقه و عشق خدا کافر شده پس هر که شده از او جدا در عین علی علاقه و عشق خدا کافر شده پس هر که شده از او جدا شأن تو امامت دست تو لوای ولایت چشم و دل و بود و نبوده ما غبار ایوان طلایت آقا تا به دلم عشق تو دارم به کسی غیر از تو چه کارم عشق تو را عشق است حالا ای همه دار و ندارم ای بیقراری و قرارم عشق تو را عشق است عشق تو واجب یا علی ابن ابی طالب یا علی ابن ابی طالب یا علی ابن ابی طالب عشق تو واجب یا علی ابن ابی طالب یا علی ابن ابی طالب یا علی ابن ابی طالب علی ما شاء الله يا سلام يا سلام سلم آقای یا گوزری، سلام. من، سلم. دوست داشتم الان واقعا یکی از ذاکرین اهل بیت اینجا بود خیلی فضا آماده بود ولی من این بچه‌ها رو دیدم یاد یک روزه افتادم که از بچگی رو من خیلی اثر می‌ذاشت روزه که میگفتن وقتی که بچه‌ها یتیمای کوفه شنیدن که دوباره یتیم شدن و شنیده بودن که شیر برای حضرت علی علیه السلام امشب مفیده و اون طبیب به اصطلاح تجویز کرده همشون با کاسه‌های شیر احتمالاً همین قدیا بودن دیگه همین بچه‌های این تیپی و این شکلی بسیار عالی بود خیلی آقای قشنگ بود. ابوالقاسمی من میدونم که شما حالا نه اینقدر عمومی ولی در پنهان ذکر اهل بیت رو دارید شما یه بیت بخونین برامون برای امیرالمومنین شما گفتین اگر یه ذاکری بود خوب بود من میدونم شما هم ذاکر اهل بیتی شعری الان حفظ نیستم همین روزه یه جمله عرض ادب کن محضر امیرالمومنین علی ای همای رحمت
که به ما سوا فکندی همه سایه همارا به جز از علی که آرم سری ابوالعجائب به جز از علی که آرم پسری ابوالعجائب که علم کند به عالم شهدای کربلا. ایول. آقا تا تاریخ این ابیات شهریار کهنه نمیشه. آره به جز از علی که گوید به پسر که قاتل من، چو اسیر توست اکنون به اسیر کن مدارا. ببین کجا رفت سمت شهریار. رسالت جان. آره رسالت جان. جانم حالا یکم از این فضا بخوام بریم بیرون. من خودم عاشق مولام و همیشه مثالی که میزنم میگم این بچه ها رو دیدی باباشون وقتی گم میکنن یا تو یک جریانی قرار میگیرن بدو میچسبن به پای بابا، مثلا یک چیزی رو پدرشون رو گم میکنن، یعنی همه وجودشون همه هستیشون رو گم کردن. من احساسم با مولا اینطوریه، یعنی برم اون بچسبم به نمیدونم چی بگم. عین باب الله الذی منه یؤتی. کسی به خدا نمیرسه مگر از این در. ای والله خوبه داریمش. آره تاج الفوارس وأبطال المعامك علي فاتح لخيبر بسيف ذو الفقار علي يا عيني فوق الحصن صاح فوق الحصن صاح باسم المهيمن علي أني على جمعكم كرار مهما تصف أني ابن عم أحمد أني ابن عم أحمد بالكتاب تصف طاغر مطهر أتى بالمعجزات تصف من بني هاشم واسمي بالإمام علي من بني هاشم واسمي من بني هاشم واسمي بالإمام علي لا فتى الله يا سلام سلم حبيبي لا سيف الا ذو الفقار. لا فتى لا فتى لا فتى لا فتى إلا علي لا لا سيف إلا ذو الفقار. يا سلام بوذری اینا خانواده کرمن، خاندان کرمن. آقای رضوان درویش یادی از
هاشم کرد. هاشم یعنی خرد کننده. چرا اینا شدن بنی هاشم؟ به خاطر اینکه جد اینا هاشم در سال قحطی بوده، برای اینکه وحوش فلفلوات، وحوش گرسنه نمونن، میرفته غذا خورد میکرده میذاشته بالای در حقیقت این کوها و قله ها و تپه ها و اینها، برای اینکه وحوش فلفلوات، وحوش از دست نرن. شب‌های قدر ماشاءالله. یعنی جد اینها، یعنی خود اینها که خانواده کردن میذارن ما از دست بریم؟ نمیذارن. عادتكم الإحسان وسجيتكم الكرم إن ذكر الخير كنتم أوله وأصله وفرعه ومعدنه ومنتهاه. احسن. از این گروه عزیزمونم تشکر. ممنونم از رفقا.